السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم علیکم السلام السلام ورحمة الله وبرکاته. مулlo ҷон, ман дар бораи як ҳадисе ки ҳозир айни ҳол дар ҳама ҷо паҳн шуда истодааст. як хело мегӯянд ки ҳадис дурӯғ аст, як хело мегӯянд ки ҳадис рост аст. Яъне ки дар он ҷо гӯё ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта бошанд ки яъне ки дар ҷумъаи охире ки дар моҳи Рамазон мешавад, байни намози зуҳр ва байни намози аср касе 4 ракат намоз мехонад, гӯё савоби 400 сола намозро мегирифта бошад ва ин каффорати намозҳои қазои шудагӣ, яъне ки қазо кардагиаш мешавад, яъне ки ҳамин намоз. ва ман ино дидам ки дар байни тоҷикҳо паҳн шуда буд, дар кадом китоби намози тоҷикӣ буд ба фикрам. ва баъд бинам ки дар байни доғистониҳо ҳам ҳамин чиз паҳн шуда истодааст, ҳамин ҳадис. оё ҳамин хел ҳадис ҳаст ё не? مسئله روز جمعه روزی مبارک است و روزی سیدی هفته هست و بعد نماز عصر روز جمعه تا نماز شام احتمال است که همون ساعتی پنهانیه که پیامبر صلی الله علیه و سلم یه ساعتی است که دعا قبول میشد. بعضی علما میگن که همین بین عصر و شام است میگن. لیکن همین اگر با آخری دهه آخری رمضان بیاد دو فضیلت جمع میکند. هم فضیلت ماه رمضان هم فضیلت روزی جمعه. لیکن این نماز نیست که چی گفتید بعد نماز عصر گفتید؟ байни намози яъне пешин зуҳр ва байни намози аср, яъне ки агар касе ки نه 4 نه ракат намоз хонад, гӯё ки خیلی حدیث каффораи نیست. намозҳои دروغ қазо است. кардагаш мешавад. حدیثی دروغ است. پیامبر صلی الله علیه و سلم نگفتیان صلوات الله و سلام علیه. و برادرای عزیز در کتاب ها حدیث های موضوع هست. حدیث های موضوع یعنی حدیث های بافته شده. حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و سلم نگفتن. بنابراین از همه صحیح ترین حدیث در دنیا حدیثی که هم بخاری و مسلم روایت کرده: من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. کسی که از نام من قصدا دروغ گوید جایش را از دوزخ انتخاب کند. یعنی از دوزخ برای خودش یگان جا انتخاب کرده ماند. یعنی این امکانیت ما نداریم. یگان کس ندارد که از دوزخ برای خودش یگان جای انتخاب کند. لیکن این یک نوعی وعید است. وعده به عذاب است که از دوزخ برای خودش یگان جا را انتخاب کند. یعنی جای وی انیق دوزخی هست. به همین معنا این اسلوبی سخنرانی بقوت ده دیدید وای دوزخی هست گویان این یک گپی عادی هست. فلیتبوأ مقعده من النار، مکانی نشستش از دوزخ انتخاب کند، گرام ماند برای خودش یک جایه. بودن در تاریخ اسلام حتی بعضی هاشون با نیت نیک یک آدم دستگیر کرده آمدن به نزد پادشاهی مسلمان ها، قاضی ها، خیر عموما مسلمان ها، پرسیدن که برای چی تو از نام پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث می‌بافتی؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین گفتن، پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین گفتن. و به هر یک سوره های قرآن حدیثی بافته ماندگی بود. کسی که سوره فاتحه را 11 بار خواند فلان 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 میشد از خودش، لیکن از نام پیامبر صلی الله علیه و سلم. کسی سوره بقره را 13 بار خواند این خیلی میشد. کسی سوره آل عمران را 17 بار خواند این خیلی میشد. سوره نساء را اگر 2 بار خواند این خیلی میشد. سوره مائده را 18 بار خواند این خیلی میشد. سوره انفال را 19 بار خواند این خیلی میشد. سوره اعراف را 77 مراتب خواند این خیلی میشد. همین از ابتدای سوره فاتحه تا سوره ناس برای 114 سوره های قرآن از نام پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث بافته است. بعد وقتی که پرسیده میشه در مجلس قضا که برای چی کردی؟ میگه که دیدم که مردم فقه ابو حنیفه رو روی آوردن. فقه امام ابو حنیفه یعنی فهم امام ابو حنیفه. یعنی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بسیار صاحب فهم بودن. حتی امام شافعی میگفتن که الناس عیال علی ابی حنیفه فی الفقه. مردم در علم فقه، در علم فهم و استنباط از قرآن و حدیث به امام ابو حنیفه مانند کودک‌ها به پدرش است. یعنی چه خیلی زن و فرزندا به پدرش محتاج است. در خانه حتی یک مصلحت هم یک قول قرار قبول کرده نمیتونه مگر هم با اجازت پدر خانواده. در علم فقه امام ابو حنیفه یعنی که همین خیلی مرتبه دارن، مردم به ایشان
ایال هستن. گفتن امام شافعی که خیلی با مذهب امام ابو حنیفه ضد هست نسبت امام مالک و نسبت امام احمد. یعنی که در بین همین سه مذهب بسیارتر قول امام شافعی در بسیار مسئله ها به مذهب حنفی ضد می بیاد. بنابراین مثلا کتابای حتی من اختیارم که کتاب هدایه هم خلافا للشافعی گفته میگذارد، خلافا لمالک، خلافا للاحمد نمیگوید. نموشد در این مسئله احتمال است که مالک و امام احمد هم خلاف است، لیکن اساسا خلاف از شافعی می آمد. لیکن با وجود همین امام شافعی میگفتن که مردم در فقه به امام ابو حنیفه محتاج است. یعنی کسی اگر فقه امام ابو حنیفه رو نخواند فقیه شدنش بسیار دشوار است، فقیه خوب نمیشد. بگذار وای از مذهب مالکی باشد یا از مذهب شافعی باشد یا از مذهب احمد یا ظاهری باشد یا عموما به مذهب باشد، هم باید مذهب امام ابو حنیفه را خواند اگر فقیه شدنی باشد. یعنی که مردم فقه ابو حنیفه میخواند. فقه ابو حنیفه یعنی فهم امام ابو حنیفه. قرآن نمیخواند، فقه میخواند. حالا که قرآن سخن الله تعالی هست، فقه ابو حنیفه سخن امام ابو حنیفه است. و مغازی ابن اسحاق میخواند. مغازی ابن اسحاق در علم مغازی و در علم سیر امام است. اگر امام بخاری امام علم حدیث باشد، امام بخاری امام علم فقه باشد، ابن جریری تبری امام مفسرها باشد، ابن اسحاق امام مغازی است و امام علم سیره است. مردم همین کتابای مغازی و همون وقتا روی آورده بوده است. این آدمی که از نام پیامبر صلی الله علیه و آله حدیث بافته است، میگه که دیدم که مردم به فقه امام ابو حنیفه و به فقه ابن اسحاق روی آورده است، خواستم که آنها را به قرآن کریم به سخن الله تعالی برگردانم، بنابراین این کتاب را نوشتم. خلاصه حکمش قتل داده میشد، یعنی سرش به شمشیر میزنن. لیکن حتی همین در کتابای تاجیکی هم یک کتابچه دیدم به نام فضائل قرآن، عیناً همون سخنای بافته نشر کردگی و زبان تاجیکی چاپ شدگی. بنابراین یک قاعده، حدیث های صحیح در بابت فضائل قرآن قلیلتون، کم هست. درباره فضیلت قرآن از پیامبر صلی الله علیه و سلم، یعنی خاصتا سوره به سوره بسیار کم است. حدیث های صحیح همش حدیث های بافته هست، های حدیث های صحیح لیکن کم. ما هیچگاه شریعت اسلامی به سخنهای بافته این خیلی آدما حاجت ندارد که مردم بیاریم قرآن خوان کنیم، بیاریم مردم تهجد خوان کنیم به واسطه حدیث های دروغ. حدیث های صحیح، آیات های قرآن کفایه است. همین خیلی به اسلوب خوب، به بهترین اسلوب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته. این ها حدیث های بافته، یعنی از زبان پیامبر صلی الله علیه و سلم نبر آمده است. خود همه آدم پیش خودش گفتگی است و با تهمتاً و پیامبر صلی الله علیه و سلم بستگی است، یعنی این رو پیامبر گفتن. بنابراین علم این نه که آدم یگان چی خواند از کتاب. علم این است که خیر، بهترینی آن چیزی که در کتاب ها هست، راسترین آن را جدا کرده تواند و این سخنهای دروغ را در از کتاب ها جدا کرده تواند. در بین کتاب ها یک گپایی هست که حتی فقهای مثلا این دلالت میکند که یعنی کمال از آن الله تعالی است. حتی یک عالم بقوت یک گپی غریب گفتگی هست، تا اینکه همه داند که خطاکار یعنی فرزندان آدم خطا میکند، یگانه ذات بی خطا الله است جل جلاله. بنابراین برادرای عزیز، ما همیشه به اهل علم محتاج هستیم که آن چیزی که در کتاب‌ها خواندیم و هم باید پیشنهاد کنیم که همین در کتاب آمده است درست است یا خطا است. بله.